ما روستای من نمیریم. پس کجا میریم؟ خونه شما. ببینم یعنی چی؟ از اینجا میریم خونه شما. زدی به سر جمال؟ نه؟ خیلی فکر کردم و این تصمیم رو گرفتم. باشه اونجا بریم چی کار کنیم؟ بهشون میگیم که ما عقد کردیم. اونا هم بغلت میکنن. نه؟ دعوام میکنن، داد میزنن، کتکم میزنن و ممکنه حتی بکشنم. خب پس چی؟ بی خیالش شد جمال. این فکرت به دردمون نمیخوره اصلا. پس برای چی اینقدر ناراحتی؟ از یه ذره گریه زاری من ترسیدی؟ جمال اینو بدون که اونی که با عزت و احترام از خونه باباش میره خوشحاله، نه من. هوری، ما عقد کردیم. گناهی نکردیم که بخوایم قایم شیم. بهت گفتم این ایدت به دردمون نمیخوره. یه بلوایی میشه که هممون آبرومون میره و بس. دروغه که آبرو بره، نه حقیقت. مثل اینکه تو دیوونه شدی جمال. حس میکنم پشیمون شدی از اینکه عقدم کردی. نه، جرأت پیدا کردم. تا چند لحظه پیش واقعا خیلی ترسیده بودم، ولی الان نه. هیچی درست نمیشه. هیچی درست نمیشه. دور برمون انقدر جار و جنجال میشه که نمیذاره صدای همدیگر رو بشنوی. برای چی تا اینجا با من اومدی؟ از عشق من یا از تنفر بابات؟ بازم همون سوال. اگه منو دوستم داری باید کنارم وایسی. جمال واسه چی متوجه نیستی؟ مشکلات بیشتری برای بابام پیش میاد. من اونا رو شناختم. بابام نمیتونه جلوشون وایسه جمال، چون زیر سایه اونا بزرگ شدی. الان که بهونه داری که دخترم از خونه فرار کردی. اگه برگردیم چه جوابی میخواد بهشون بده؟ چی بگه آخه؟ چه نیازی داره بگه؟ ما باشون حرف میزنیم بعد با همون دعوا میکنن. جمال تو اگه میخوای اینجا بمونی حتما بمون، ولی منو ببر روستاتون و برگرد. تو این دعواهای خانوادگی نمیشه آبروداری کرد جمال. هوری، من تو این شهر نمیمونم. ما میریم روستا، ولی بعد از این دعواها. من نمیخوام درگیر این دعوا بشم تو موقعیتی که الان من گیر کردم. هر کی دور و برمه با هم دعوا میکنه. تو گیر نکردی. من پیشت وایسادم. لطفاً هوامو داشته باش. برای این رابطه مجبوریم بجنگیم، وگرنه تا عمر داریم برای هم غریبه میمونیم. من حاضرم هر سختی رو به جون بخرم و تو رو داشته باشم. تو برام دختری نیستی که فرار کرد و عروسم شد. هر چقدر از هم مخفی کنی، ولی حتما این ترس رو داریم که یادت گفتی قهرمانت مرد؟ بذار قهرمان دخترت زنده بمونه. این ویدیو رو لایک کنید، کانالمون رو سابسکرایب کنید تا از سریال های جدیدمون هم آگاه باشید.